چون قراره که درباره بیماری کبد مجاری صفراوی بحثایی رو داشته باشم، به فکرم رسید با یکی از شایع‌ترین بیماری‌های کبدی یعنی بیماری کبد چرب بحث رو شروع کنم. همونطوری که از اسمش مشخصه، تعریف بیماری کبد چرب رسوب چربی مزاحم در کبد. کبد چربی که از شایع‌ترین بیماری‌های کبدی در دنیاست، طوری که حدود 24 تا 28% مردم دنیا رو درگیر کرده و اغلب هم در سن 40 تا 60 سالگی بیشتر شایع است. تشخیص بیماری در اغلب موارد اتفاقیه و وقتیه که به دلیل دیگه‌ای آزمایش کبدی درخواست میشه یا سونوگرافی کبد درخواست میکنیم که با تغییرات غیر طبیعی که در آزمایش‌های کبدی مریض می‌بینیم و همینطور گزارشی که سونوگرافیست به ما میده، نظر ما رو جلب میکنه که توی کبد خبرایی هست. از نظر بالینی بیماران معمولا بی علامتن و اگر هم ندرتاً علامت دار باشن به صورت ضعف و خستگی و فشار در ناحیه فوقانی و راست شکم هست. اگر این مشکل سریع و حاد ایجاد شده باشه، اون علائم بیشتر دیده میشه. در اغلب موارد خود فرد خبر از مشکلش نداره. غیر از آزمایش کبدی و سونوگرافی که معمولا پزشک‌ها برای تشخیص استفاده میکنن، روش‌های تخصصی دیگه‌ای هم هست که به پزشک اطلاعات دقیق‌تری از وجود این بیماری و پیشرفت اون میده. حالا علل بروز مشکل چی هست؟ دیابت نوع 2، چاقی و افزایش کلسترول خون، مصرف دارو، مصرف الکل، بعضی بیماری‌های نادر، کسانی که زیاد بیش از حد از مواد غذایی مصرف میکنن و یا از اون طرف کسانی که سوء تغذیه دارن هم کبد چرب در اونها دیده میشه. کسانی که تحت تغذیه وریدی هستن، کسانی که مبتلا به بعضی بیماری‌ها مثل بیماری سریاک هستن که یک بیماری مزمن گوارشیه که اختلال جذب وجود داره و یا در بیماری ویلسون که اختلال مس وجود داره و کبد و سیستم عصبی دچار مشکلاتی میشن. گزارش از موارد خانوادگی کبد چرب هم وجود داره. نوزادانی که موقع تولد وزن خیلی کم یا خیلی زیاد دارن ممکنه در کودکی دچار مشکل کبد چرب بشن و همین که فرم‌های شدید و پیشرونده بزرگسالی رو داشته باشن. درباره نقش ژن و فرم خانوادگی اشاره‌ای کردم. یه حالت دیگه نقش ژنتیک در این بیماری در کسانی که الکل مصرف دارن. متوجه شدم در کسانی که ژن‌های خاصی داشته باشن، احتمالی که با مصرف الکل دچار این مشکل بشن بیشتر است. من به شخص خودم حس می‌کنم مسائل ژنتیک نقش پررنگی در این بیماری داره، ولی هنوز تحقیقات کافی نیست. از طرف دیگه در چندین مطالعه تونستن ثابت کنن که در این بیماری شواهدی از هپاتیت نوع C وجود داره و همینطور آثاری از تجمع غیر طبیعی آهن در بافت کبد که این زن رو ایجاد میکنه که ممکنه این دو علت آخری نقشی در این بیماری داشته باشن. کسانی که کاهش وزن شدید داشتن، کبد چرب در اونها بیشتر است. در مواقعی که یه قسمت از روده ها رو برمی‌دارن و به اصطلاح روش بایپاس استفاده میکنن، کبد چرب گزارش شده. کسانی که یه بیماری گوارشی به اسم دیورتیکولوز دارن هم کبد چرب در آنها گزارش شده. این بیماری یعنی دیورتیکولوز باعث میشه که باکتری‌های روده در اونجا تجمع غیر عادی داشته باشن و مطابق اون مشکلاتی ایجاد بشه که یکیش کبد چرب هست. در بیماران HIV یا ایدز هم گزارش شده و همینطور در بیماری التهابی روده هم کبد چرب گزارش شده. ولی نگران نباشین، اغلب مواردی که اشاره کردم علل نادر کبد چرب هستند. در کشور ما افزایش وزن و چاقی و دیابت نوع 2 شایع‌ترین علل هستند. مصرف بعضی داروها مثل کورتونو هم میتونه کبد چرب بده. خب حالا کبد چرب اگه درمان و کنترل نشه ممکنه چه مشکلاتی ایجاد کنه؟ اگه شما وزنتون رو کنترل کنید و اگه اون جاهایی که الکل مصرف میکنن مصرف الکل رو قطع و یا به حداقل برسونن، این بیماری قابل برگشت است. ولی به هر حال ممکنه ندرتاً به طرف فیبروز و یا سیروز و از کار افتادن کبد پیشرفت کنه. در موارد نادری و در مصرف کنندگان الکل و یا در خانم‌های بارداری که دچار کبد چرب شدن ممکنه کبد چرب فرم خیلی حادی به خودش بگیره و سریعاً کبد رو از کار بندازه. اگه بیمار مشکلات کبدی دیگه‌ای به جز کبد چرب داشته باشه، ممکنه وجود کبد چرب باعث تشدید اون مشکل دیگه کبد بیمار بشه. مثلا کسی که هپاتیت C داره و میدونیم که این ویروس در کبد مستقر هست، ممکنه وجود کبد چرب اختلالی در روند درمان هپاتیت ایجاد کنه. مهمترین اصل برای درمان کبد چرب برطرف کردن بیماری‌های زمینه‌ای ایجاد کننده اونه. اساس درمان تغییر شیوه زندگی و رژیم غذاییه. هیچ داروی تایید شده‌ای برای این بیماری وجود نداره.
تا حالا تحقیقات داروی زیادی براش انجام شده ولی هیچ کدوم نتونستن نظر مقامات عالی پزشکی و مؤسسات معتبری مثل FDA آمریکا رو جلب کنن. دارویی که زیاد در این مورد به گوش میرسه مصرف ویتامین ایه. ویتامین ای آنتی اکسیدان خوبیه ولی به خاطر عوارض قلبی این دارو در مصرف جانب احتیاط رو باید رعایت کرد و نمیشه دائم به مریض توصیه کرد این دارو رو مصرف کنه. از خانواده داروهای دیابت هم در اوایل استفاده میشد ولی بعداً تحقیقات نشون داد مفید نیستن. داروی معروف و پرکاربرد استاتین هم مدتی استفاده شد ولی بعداً گفتن مفید نیست. داروی معروف دیگه‌ای که قدیم بیشتر مصرف میشد اورسودوکسیکولیک اسیده که تحقیقات در مورد این دارو هم نشون داد مفید نیست و اثر بهتری از دارونما نداشته. داروی اومگا 3 هم قدیم خیلی مصرف میشد. تحقیقات اخیر گفته مفید نیست. ولی خب به این بیمارا توصیه میشه حتما واکسن‌های هپاتیت آ و بی رو بزنن. از طرف دیگه چون این بیمارا در معرض حواس قلب و عروقی هستن توصیه شده خیلی مواظب سلامت قلبشون باشن و کلیه توصیه‌هایی که برای حفظ قلب سالم به همه گفته میشه اینا باید با دقت بیشتری به اون توصیه عمل کنن. اگر پزشک تشخیص میده که چاقی علت بروز بیماریشونه، فرد میتونه با کم کردن حداقل 5 کیلو از وزن خودش چربی کبد رو کاهش بده و حتی این بیماری رو درمان کنه. در حالت عادی امکان رسوب چربی در کبد که یکی از ارکان مهم سم‌زدایی محسوب میشه وجود نداره ولی اضافه وزن و چاقی از شاخصهای اساسی تجمع و رسوب چربی در کبد. جراحی کاهش وزن که روی معده انجام میشه و با جراحی حجم معده رو کم میکنن و به هدف کاهش وزن هست نشون داده تا 90% موفق شده کبد چرب اینها رو درمان کنه. از طرف دیگه کبد چرب تا 50% بیماران دیابتی دیده میشه. اگه دیابت خوب کنترل نشه باعث شروع پروسه کبد چرب و تشدید اون میشه. از اون طرف اگر کبد چرب کنترل نشه ممکنه باعث شروع دیابت بشه. کاری که یک بیمار دیابتی باید بکنه اولا با پزشکش مرتب در تماس باشه، تحت نظر پزشکش باشه تا قندش کنترل بشه و وزنش رو کنترل کنه، الکل مصرف نکنه، فشارش رو کنترل کنه، چربیش رو کنترل کنه و از نظر کبد چرب هم به فواصل توصیه شده باید تحت نظر پزشکش باشه. خب حالا کی باید بیمار کبد چرب رو به متخصص کبد ارجاع بدیم؟ اولین مورد بیماری هست که حرف ما رو گوش کرده، وزنش رو کم کرده ولی آنزیمای کبدیش کم نشد. مورد بعدی کسیه که شواهدی از نارسا شدن کبد پیدا کرده مثل تجمع آب در شکم و وجود یرقان و تعال بزرگ. مورد سوم کسی که بیوپسی شده و نمونه برداری از کبد شده و شواهد التهاب در نمونه بافت‌شناسی کبد مشاهده شد. چون از نظر بافتی دو جور کبد چرب داریم، یه حالتش بدون التهاب هست و یک حالتش با التهابه که این دومی کمی نگرانی ایجاد میکنه مبنی بر پیشرفت بیماری به مراحل جدی‌تر بیماری‌های کبدی. مورد چهارم بیماری که متوجه شدیم شواهدی از کار افتادن کبد در آزمایشات وجود داره. یعنی هنوز شواهد بالینی از کار افتادن کبد رو نداره ولی صرفاً در نمونه بافتی شواهد نگران کننده وجود داره. بازم میگم عوارض جدی کبدی در کبد چرب نادره ولی به هر حال صفر نیست و یه پزشک حواس جمع و مسلط به اوضاع باید حواسش به همه چی باشه. یه نکته در مورد درمان گریدهای کبد چرب باید بگم و اونم این که در گزارش‌های سونوگرافی که دست مردم هست دیده میشه که نوشتن کبد چرب گرید 1 یا 2 یا 3. این نحوه گزارش دهی صرفاً برای اطلاع پزشک از وضعیت پیشرفت بیماریه و اینکه حالا قدم بعدی درمانی برای مریض چی باشه کاملا بستگی به وضعیت خاص مریض داره که پزشک پس از آشنا شدن با وضعیت طبی مریضش بهترین تصمیم براش میگیره که من تا حدی به کلیات روش‌های درمان اشاره کردم. ولی توصیه‌های کلی که به بیمار داده میشه برای گریدهای 1، 2 و 3 یکیه که وزنش رو کنترل کنه، تغذیه سالم داشته باشه، از میوه و سبزی بیشتری استفاده کنه و اگه دیابت داره دیابتش رو کنترل کنه. مطالب دیگه هم در مورد کبد چرب وجود داره که انشالله در فرصت‌های بعدی صحبت میکنم در موردش.